نجیب احمد، ازت خواهش میکنم کار بوتیکو بذار توی بوتیک بمونه. وقتی آدم میاد خونه یه ذره نفس میکشه، یه ذره استراحت میکنه، با زن و بچه‌ش حرف میزنه. اما تو فقط حساب کتابتو میاری خونه. تو این سن و سال میخوای قربون صدقت برم؟ عجب حرفایی میزنی. حالا من یه جوون‌تر بودی قربون صدقه میرفتی. حالا اصلا چه فایده ای داره که از قدیما صحبت کنیم؟ اون رویاهایی که دخترای جوون امروزی دارن دیگه واسه من همشون تموم شده. نجی، من فقط دارم بهت میگم سرت همش تو کارات. خوب یکم به فکر سلامتیت هم باش. جون آدم عزیزه. آخه اینطوری نشه که یهو مریض بشی. عجیبه، به فکر سلامتی منی تو؟ اینطوری نگو دیگه نجیب احمد. کل عمرم حواسم به سلامتیت بوده. اگه به فکر خودت بودی که الان حال و روزت این نبود. راست میگی تو. اگه حواست به خودت بود من انقدر زود پیر نمیشدم. میشه بگی منظورت چیه؟ حرفتو واضح بزن. منظورم اینه که اگه زن به خودش برسه حتی یه ذره، مرد دلش جوون میمونه. حالا درسته که من هیچ وقت به خودم نرسیدم، اما از خیلیا بهترم. حداقل از فهیمه بهترم. تازه این زنایی که میبینی اینقدر آرایش میکنن عمرن همچین زنایی درستی نیستن. یه چیزی بهت بگم، تا وقتی که دلتو با فهیمه نرم نکنی هاجر، کل زندگیت با حسادت میگذره. من واسه چی باید حسادت کنم؟ اونایی حسادت میکنن که دشمنن، اونایی که دستشون با دشمنام توی یه کاسه است و براشون دلسوزی میکنن. خدایا چه زن بدبختیم من. همه زندگیم به شوهرم وفادار بودم، براش نون پختم، لباسای خودشو بچه‌هاشو شستم، خودمو داغون کردم. بعد اون هیچ وقت حتی برای دلخوشیم هم ازم تعریف نکرده. بترس از آه من، بترس نجیب احمد. تو رو خدا زن، کار مهمی دارم، بذار به کارم برسم. منم همچین خوشم نمیاد پیشت بشینم. اومده بودم یه چیز مهمو بهت بگم. بگو ببینم چه حرفی داری. خب راستش میخواستم بهت بگم بیا یه سر بریم تا خونه زها. تو میخوای بری؟ برو. مگه من حتما باید بیام؟ آره باید بیای، آخه مهمه. میخوام از بتول واسه یه امجد خواستگاری کنیم. چی گفتم که اینقدر تعجب کردی؟ نمیخوای پسرتو زن بدی؟ چی شد یاد ازدواج امجد افتادی؟ گوش کن، تا وقتی که سر یه کار درست و حسابی نره لازم نکرده ازدواج کنه. هنوز نمیتونه پول در بیاره، اون وقت زن گرفتنش چیه؟ مگه وقتی خودمون عروسی کردیم تو کار داشتی؟ خدا بیامرزه بابامو که تا 10 سال بعد عروسی حتی پول بنزین موتورتو از بابام میگرفتی. غلط نکنم همه اینا رو یادت رفته نجیب احمد. حالا سر کارم میره دیگه، سر سامون بگیره کارم میکنه. اون موقع فرق داشت، انقدر گرونی نبود. اما الان اینقدر بهونه نیار نجیب. من همیشه کل زندگیم حرفتو قبول کردم، تو هم باید همین یه خواسته منو قبول کنی. یالا بگو دیگه، بگو ببینم کی با هم بریم خونه زها. اول از امجد بپرس ببین خودش میخواد ازدواج کنه یا نه. آره میخواد ازدواج کنه، ولی اما چی؟ فهیمه رو پسرم مثل پدرش اثر گذاشته. میگه ازدواج میکنم اما با دردانه. چی؟ هنوز تا پای امجد به اونجا باز نشده. میخوام این موضوع رو تموم کنیم نجیب احمد، متوجهی؟